السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندای بسیار محترم، امروز هم انشالله یکی از موضوعات بسیار مهمی که برای کل ما مهم است که باید بفهمیم انشالله بحث میکنیم. یکی از مشکلات هایی که امروز در جهان وجود داره، در بین مسلمانان وجود داره، مسئله فهم تعریفات است. هر موضوعی که ما صحبت میکنیم باید تعریف از اون درست بفهمیم. وقتی که تعریفش درست کردیم ما بازگه هیچ مشکلی در فهم کلی از اون نمی داشته باشیم. تمام تعریفات که شما امروز تصور میکنین ما او را تانستیم کشف جدید بکنم و استنباط از قرآن بکنم. چرا هر یک موضوعی که از قرآن، از کتاب الله تعریف درست نشه به طور کلی، او یا تعریف ناقص است یا غلط است. پس یکی از ویژگی‌های فلسفه صحت اسلام و ایسته که ما تانستیم تعریفات جدید کنم. همه تعریفات، چه صحت است، چه مریضی است، چه عبادت است، چه اقتصاد است. تا حال ای هم در دنیا هیچ بشری نبوده که الله او را به اندازه علم داده باشه که بتانه هر چیز تعریف درست و از قرآن استنباط بکنه. و امروز میخوایم سر 3 تعریف صحبت بکنم که عقل، ما تمام روز از عقل صحبت میکنیم، ما از شعور صحبت میکنیم، از منطق صحبت میکنیم، ولی به تاسف که هیچ کس تعریفش درست نمیفهمه. نه در مکتب برای ما کس تعریف درست عقل و شعور و منطق کرد و نه در فاکولته کرد و نه در طول زندگی کرد. شما ببینید تعریفات از غرب میآید. اکثر تعریفات ما از غرب تقلید میکنیم و او را باعث یک تعریف درست قبول میکنیم که این بزرگترین اشتباه عالم اسلام است. و انشاءالله آله تعریفاتی را که ما از قرآن استنباط کردیم براتان پیشکش میکنیم که تا روز قیامت انشاءالله که هر کس تعریفات درست هم میآموزه. اول عقل. تعریف عقل چی است؟ چطور ما تعریف میکنیم عقل؟ عقل یک پروسیس که ما کل دماغ خود در کار میپرتیم و تفکیک میکنیم اشیا را که چی است، به خاطر چیست، چی فایده داره، چی نقص داره، و یا تحلیل موضوعات میکنیم. اینی را عقل میگه. باز تکرار میکنم، عقل یک پروسس که کل دماغ ما، اصلا انسان ها 4 لوب داره در دماغ خود، 4 قسمت داره. یعنی عقل ما وقتی میتونیم که عقل کامل به کار پرتیم که هر 4 لوبی که وظایف داره به طور کاملی در کار پرتیم تا شناخت درست یک چیز و یک موضوع رو داشته باشیم و فایده و نقصش بفهمیم و او را خوب تشخیص بکنیم. اینی عقل میگه. شعور چی است؟ شعور درک حقیقی یک موضوع و یک مسئله است. یعنی استپ دوم، قدم دوم بعد از عقل شعور صورت میگیره. وقت عقل خود در کار انداختیم و واقعا درک حقیقی و تحلیل درست و شناخت درست از او بسیار کردیم، اون را شعور میگه. اینا بیاین که از عقل مثال بدیم. مثلا ما یک سویچ برق میبینیم، پس عقل خود در کار میدادیم، میفهمیم که اینی سویچ برق است و این ما که شروع کنیم یا او را چالان کنیم برق برای ما میآید. شعور دیگه چی است؟ درک بسیار عمیق داشته باشیم که اگر لاین از برق لچ باشه و ما دست بزنیم ما را برق میگیره و شاید باعث مرگ ما شود. که در اینجا در قدم اول عقل خود در کار انداختیم، باز قدم دوم شعور، درک بسیار حقیقی و کامل موضوع که او را شعور میگن.
منطق چی است؟ به خاطر معلوماتان باید بگویم که تا امروز اگر در مکاتب است، در پوهنتون‌ها است، در مدارس دینی است، تعریفی که ارسطو از دانشمندای یونانی بود در او زمان کرده، هنوز هم این تعریف میچرخه و بسیار جای تأسف است که ما تعریف ارسطو را، منطقه، هنوز هم از او تقلید میکنیم و از قرآن ندانستیم کوره ما تعریف بکشیم. ارسطو میگه منطق که دماغ، چیزی که دماغ از خطا به دور نگاه بکنه، که این تعریف درست و کامل نیست. تعریفی که من از منطق دارم، منطق وقتی که یک انسان عقل و شعور خدا به طور کامل به کار میپرته، با دلایل، تجربه و یا شواهد ثبوت میکنه که این چیز بسیار، این چیز فایده داره، این چیز نقص داره، این درست است، این نادرست است، این حق است، این باطل است. یعنی منطق وقتی به وجود میاد که عقل و شعور به کار افتاده میره، با دلایل یا شواهد و یا تجربه ثبوت میکنی حقانیت و باطلیت یک موضوع، فایده و یا نقص یک موضوع. پس منطق وقتی که ما فکر میکنین باید دی بفهمین که عقل و شعور با دلایل و یا شواهد و یا تجربه یک چیز ثبوت کردن، اینه میگه منطق. مثال بردان بدم، مثلا ما میگیم که تنباکو نوشی، سیگرت نسوار در اسلام ایره حرام قرار داده. خب به چی دلایل؟ ایره ما اول میبینیم کسی که سیگرت نسوار میزنه بوی بد داره، پولش میره، اسراف میکنه، غریب میشه، مریض میشه. دوم از نگاه شواهد و تجربه ایره نشان میده که چون تنباکو 4000 مواد زهری داره و یک ماده به نام متانول که الکل است، پس کسی که نسوار سیگرت میزنه عقل و شعور ایره میفهمه که این 24 ساعت زهر میخوره و 24 ساعت شراب مینوشه و هر آن چیزی که برای صحت انسان مضر است الله او را حرام قرار داده. زهر خوردن و شراب به خاطر که برای صحت انسان مضر است در اسلام، پس به این منطق نسوار سیگرت مطلق حرام است در اسلام، چون به انسان مضر است و صحت انسان چی میکنه؟ به مریضی میکشونه. اینا مسئله دیسته که هر انسانی که عقل خود در کار نندازه و انسان هیچ وقت کامیاب نمی باشه، هیچ وقت حق و باطل نمیتونه که تفریق بکنه. و در قرآن الله میگه هر کسی که عقل خود در کار نمی پرته ما برزو نجاست میتم، چتلی میتم. پس دوستا، کسایی که گفتن که در دین عقل نیست، اینا خلاف تعریف عقل، خلاف قرآن آیت و یعنی خلاف انسانیت صحبت کردن. دین اسلام دین عقلمنداست. راجع به عقل 70 آیت آمده در قرآن. پس شما تصور بکنین که هر مسلمانی که خود مسلمان میگه او باید عاقلمندترین انسان باشه، با علمترین انسان باشه، بهترین شعور داشته باشه و بهترین منطقه داشته باشه و هر موضوع را با بسیار دلایل قوی او میتونه که به اثبات برسانه که چی درست است و چی نادرست است. پس بدون عقل ما نمیتونیم قرآن بفهمیم، بدون عقل ما نمیتونیم خدا را درست بشناسیم، بدون عقل ما نمیتونیم حق و باطل تفریق بکنیم. پس دین اسلام دین عقلمنداست، نه دین بی عقلا. دین اسلام دین منطق است، دین اسلام دین صحت است، دین اسلام دین فایده است. امید است که
شما بینندای محترم هر وقت هر آن چیزی که کس برتان میگه عقلتان در کار پرتین، شعورتان در کار پرتین، منطقتان در کار پرتین، از اونا سوالای بکنین که این به صحت ما چی فایده داره، این قرآن چی گفته در راجع به این و پیغمبر صلی الله علیه و چی عمل کرده. پس بدون استعمال عقل هیچ انسان ممکن نیست که در این دنیا در فایده و صحتمندی زندگی بکنه. پس همیشه از دماغتان بسیار جدی کار بگیرین و همیشه راجع به هر چیز سوالای بکنین تا قناعت حاصل شود و او عمل درست بکنین و صحتمند شوین.